السلام علیکم دوستان عزیز. با درخواست یکی از ابونچیان در این نوار ما مسئله های 802 تا 805 ریمکویچ را حل کرده میبینیم که مسئله یکمی آن را در اکران دیده ایستاده اید. در زنجیری که در رسم تصویر یافته است مقاومت همه رزیستورها یک خیله و به 2 اوم برابر است. تقسیم شوی جریان و شدت را یابید. بیایید اول در اینجا درآمد و برآمد زنجیر رو معین میکنیم، یعنی قطب‌های آن رو معین میکنیم. فرض کردیم که اینجا ما مثبت است و اینجا باشد منفی و موافقاً جریان از مثبت به منفی می رود. پس در اینجا جریان به این طرف می رود، در اینجا به این طرف می رود، به طرف چپ، و در هر سه اینها انا همین طور می رود. انا همین طور می رود در مقاومت R3 به پایان. و یعنی اولین کاری که ما در اینجا انجام دادیم سمتی جریان ها را گذاشتیم. بعدا بیاید در نقطه هایی که از انا همین گیره های A و B این گیره های A و B هستند، در نقطه هایی که در جای هایی که از انا همین نقطه ها از انا همین درآمد و برآمد زنجیر دورترین هستند، در این نقطه ها ما جریان سر میدهیم چون که در نقطه های از همه دورترین جریان های خردترین باید گذارد در بسیاری حالت ها. برای همین وقتی ما در اینجا جریان های فرض کردیم در اینجا اگر ما ای سر دادیم، بعدتر در R1 و R3 فرض کردیم یکم 2 ای یا اینکه 3 ای پیدا می شود، ولی اگر در R1 اگر ما ای سر دهیم بعدتر در R4 و R6 و R5 ای تقسیم 2 یا ای تقسیم 3 پیدا می شود که انا همون کسرها کمی با کسرها کار کردن ناموافق است. برای همین ما در نقطه های از همه دورتر زنجیر یگان جریان ای سر می دهیم و موافقاً در R4 R6 و R5 از بس که آنها پای در پای هستند در همه آنها یک خیل جریان ای جاری است. و برای یافتن جریان در R3 ما از قاعده کیرخگوف، قاعده دوم کیرخگوف برای کانتور استفاده میبریم. بیاید در اینجا یکم نقطه میگذاریم، نقطه CD و در اینجا نقطه های یگان 1 و 2 و قاعده دوم کیرخگوف را برای کانتوری C1-2-D3 می نویسیم، یعنی یک دور در اینجا گردش میکنیم برای به انا همین سمت و این سمت را ما مثبت می حسابیم. و برای انا همین کانتور قاعده دوم کیرخگوف چنین نمود میگیرد. قاعده دوم کیرخگوف با واسطه R4 ای میگذارد ای ضرب R4 جمع ای ضرب R6 جمع ای ضرب R5، ولی از بس که جریانی که با E3 میگذارد بیاید ما آن را با یگان E3 اشاره میکنیم و این جریان از بس که مقابل سمت چرخزنی ما هست برای همین مینوسی E3 R3 می شود. و از بس که قاعده در اینجا بیاید من می نویسم قاعده دوم کیرخگوف سومه ER ها برابر است با سومه اپسیلون های سیستم. از بس که در این کانتوری C1-2-D با ما در مسئله ما اپسیلون موجود نیست، یعنی یگان منبع موجود نیست، برای همین سومه ایر ها برابر 0 می شوند، یعنی ان همه قسمی ما 0 می شود. پس از اینجا از بس که مقاومت های اری همه مقاومت ها از بس که به همدیگر برابر هستند، ما تمام این معادله حاصل کرده همون رو ان همین معادله رو به ار تقسیم میکنیم و حاصل میکنیم که ای جمع ای طرح E3 برابر 0. از اینجا E3 رو پیدا میکنیم که یعنی E3 به اون طرف میرود مثبت میشود، پیدا میکنیم که برابر بوده است با 3E. پس در اینجا ما میتوانیم کور کرده در جای E3 3E نویسیم، یعنی ما معین کردیم که با واسطه E3 با واسطه R3 E3 میگذارد
و این ای سه رو ما معین کردیم که 3 ای هست و موافق قاعده یکم کیرخگوف باشد. قاعده یکم کیرخگوف، قاعده یکم کیرخگوف این یعنی سومه همه جریان ها ای تا جریانی که می براید و می درآید به صفر برابر است و جریان هایی که با قاعده بیاید من در اینجا قید کنم که قاعده دوم کیرخگوف این برای یگان کانتور هست، برای یگان کانتور است. قاعده یکمش باشد برای یگان گیره یعنی نقطه گیره یا اینکه نقطه ای که در آنجا یک چند سیم پیوست می شوند، عادتا سه سیم بسیارتر. ببینید که در نقطه 3 فرض کردیم 3 تا سیم هستند که در اینجا 3 تا جریان هست. یک جریانی که از R1 می آید ما آن را با E1 اشاره میکنیم. فرض کردیم در اینجا E1 می آید، این به نقطه 3 وارد می شود یعنی در قاعده کیرخگوف این مثبت می شود و جریان هایی که می برایند یعنی جریانی که از ای به E4 می رود E و جریانی که به R3 می رود 3E. جریانی که به واسطه R4 می رود E، جریانی که به واسطه R3 می رود 3E. هر دو اینها از نقطه 3 خارج می شوند، برای همین در اینجا مینوس می گیرند. به نقطه 3 وارد می شود جریان E چند بود در اینجا E1، خارج می شوند جریان های E و 3E و برابر 0. یک بار دیگر می بینیم که درست است، بله 3E و E و از اینجا حاصل می کنیم که E1 برابر بوده است با E جمع 3E. طرح ای و طرح 3 به آن طرف میرند، به پیشینو میرند، در آنجا جمع میشوند. از اینجا حاصل میکنیم که ای 1 برابر بوده است با 4 ای. یعنی در اینجا ما معین کردیم که با واسطه R1 جریان 4 ای میگذشته است. پس در اینجا میگذاریم 4 ای و همه اینها رو، این جریان ها رو ما با واسطه قاعده های یکم و دوم کیرخگوف یافته گذاشتیم و موافقاً در اینجا هم موافق قاعده یکم کیرخگوف 4 ای میگذرد. یعنی ببینید که همه جریان های سیستم را ما معین کردیم، تقسیم شوی جریان را یافتیم، ولی حالا ما ای رو معین نکردیم. اگر ای رو یابیم که چند اوم است، چند امپر است، بعد جواب مسئله ما یکی از جواب های آن میبراید. و اکنون از فی ا طرح فی ц استفاده میبریم برای کانتوری ا ц د ب. یعنی فی ا طرح فی ц برابر است با آخی در اینجا فی ب. فی ا طرح فی ب برابر است با فی ا. اول ما می رویم به نقطه از ا به ц با واسطه R1 از ا به ц. فی ا طرح فی ц جمع فی ц طرح فی د. بینید در اینجا از ц به د رفتیم اکنون با واسطه R3. بعد با واسطه R2 باز به نقطه ب برمیگردیم. طرح جمع آخر فی د طرح فی ب. یک دور پورا گشتیم، ولی در اینجا فرق پتانسیل های ا و ب، فرق پتانسیل های بین نقطه های ا و ب به ما شدتی بین نقطه های ا و ب رو میدهد که در مسئله به ما داده شده است، در رسمی مسئله که به 55 ولت برابر است. این برابر می شود به، در اینجا ببینید که فی ا طرح فی ц، فی ا طرح فی ц این می شود 4 ای ضرب R1، 4 ای ضرب R1 که R1 به R برابر است 4 ای R جمع فی ц طرح فی د. این 3 ای ضرب R3، 3 ای ضرب R3 من هم به R برابر است. بعد از این فی د طرح فی ب، فی د طرح فی ب این برابر است به 4 ای ضرب R2 جمع 4 ای ضرب R2. R2 هم R است. یعنی از اینجا حاصل میکنیم که او برابر است به 4 ای R 3 ای R 7 ای R باز 4 ای R یعنی 14 ای R 11 ای R 4 4 8 8 3 11 ای R. R با ما از مسئله معلوم است که این 2 اوم هست. از اینجا ای رو پیدا میکنیم که او تقسیم 11 R و اوی ما این 55 ولت تقسیم 11 ضرب R ما این 2 اوم
55 این میشود 5 ضرب 11 ولت تقسیم 11 ضرب 2 اوم. 11 ها اختصار میشن 5 تقسیم 2 12 5 امپر. یعنی ما معلوم کردیم که با واسطه مقاومت های R4 R6 و R5 ای میگذارد، یعنی 12 5 امپر میگذارد. پس می نویسیم که E4 برابر است به E5 برابر است به E6 برابر است به E برابر است به 12 5 امپر. باز ای چند داریم در اینجا؟ ای یک داریم که 4 ای هست. بینید رسم رو بینید. ای یک برابر ای که با واسطه R1 میگذارد این 4 ای هست. ای یک برابر است به 4 ای برابر است به 4 ضرب 12 5 امپر برابر است به 10 امپر. همینطور اکنون ای چند؟ ای یک رو معاین کردیم. ای دو هم برابر است به ای یک. ای دو برابر است به ای یک برابر است به 4 ای برابر است به 10 امپر. تقسیم شوی جریان را ما در این مسئله معاین کردیم. اکنون تقسیم شوی شدت آسان است. برای هر یک او فرض کردیم که در رسم هم این کار را انجام دهیم می شود، ولی من در اینجا می نویسم او یک. بینید از بس که جریان با واسطه R4 R5 و R6 برابر هستند و مقاومت اینها نیز به همدیگر برابر هستند، پس موافقاً از اینجا به خلاصه آمدن ممکن است که شدت های آنها نیز به همدیگر برابر هستند. او یک در اینجا او یک نه، اوی 4 5 و 6. اوی 4 برابر است به اوی 5 برابر است به اوی 6 برابر است به ای ضرب R. همه این مقاومت های 4 5 و 6 R با R برابر بودن، جریان هایشون با E برابر بود. برای همین اینها رو ضرب میکنه میشه 2 از 10 5 امپر ضرب 2 اوم که این برابر میشه به 5 ولت. 5 ولت. اکنون بینید انا شدت رو در مقاومت R3 میابیم. O3 برابر است به E3 ضرب R3 که R3 با R برابر است. E3 باشد با 3E برابر است. 3E ضرب R3 همون R. پس در اینجا میشود 3 ضرب 2 از 10 5 امپر ضرب 2 اوم برابر میشود با 3 ضرب 2 و نیم این میشود 7 و نیم. 7 و نیم ضرب 2 میشود 15 ولت. و اوی باز همین طور شدت های R1 و R2 به همدیگر برابر هستند، چون که جریان ها و مقاومت های آنها نیز به همدیگر برابر هستند. پس او یک برابر است به او دو برابر است به 4E ضرب R. 4E این می شود 10 امپر. R ما 20 ولت. 20 ولت. و اکنون از رسم بینید که باید سومه شدت های R1 R3 R2 با 55 ولت برابر شود و این چنین سومه R1 R4 R6 R5 و R2 نیز باید با 55 ولت برابر شوند. و حساب کرده بینید سنجید باید اینها برابر شوند. این بود تقسیم شوی جریان و شدت در مسئله 802. مسئله 803 منبع جریان شدتش 6 ولت، رئوستت مقاومتش 30 اوم و 2 لامپه هست که در آنها 3.5 ولت، 0.3 امپر، 0.35 امپر و 2.5 ولت و 0.5 امپر نوشته شده است. برای آنکه لامپه ها در حالت مقرری کار کنند زنجیر را چگونه باید ترتیب داد؟ یعنی ما منبع جریانی داریم که شدتش 6 ولت است. آن را بیاید با اوی 0 اشاره میکنیم. شدتی که در آن شدت در حالت مقرری انا همین لامپا کار میکند، یعنی شدت لامپا یکم این 3.5 ولت است که در شرط مسئله در انا همون تنه لامپا نوشته شده است. و لامپای دوم باشد 2.5 ولت. چطوری که میبینید هر دوی این لامپه ها سوم این شدت های این لامپه ها او یک جمع او دو برابری 3.5 ولت جمع 2.5 ولت این میشود 6 ولت. این انا همان اوی نال ما را حاصل میکند.
پس از اینجا با خلاصه آمدن ممکن است که این لامپه ها رو ما باید پای در پای پیوست کنیم، چون که در پای در پای پیوست کردن شدت ها جمع میشن و شدت عمومی انا همون اوی نول رو میدهند. پس در اینجا ما منبع داریم اوی نول و دو تا لامپه داریم که آنها رو پای در پای پیوست میکنیم. این لامپه L1 و اینش باشد لامپه L2. بیاید من حاضر L1 و L2 رو نمی نویسم برای آنکه این رسم رو خطا رسم خوب آید. و در اینجا دو لامپه داریم که پای در پای پیوست کردیم، ولی یکی از آنها جریانی که یکی از آنها کار میکند E1 برابر است با 0.35 امپر جریان لامپه یکمگی، از دویمگی باشد 0.5 امپر. یعنی چطوری که دیده استودیم جریانی که یکمگی کار میکند این جریان کمتر هست، برای همین ریوستاتی که ما داریم باید به انا همین پیوست کنیم که تا که جریانی که در سیستم هست، اگر یگان جریان E0 باشد در سیستم، فرض کردیم اینجا پلوس اینجا مینوس و در اینجا اگر یگان جریان E باشد E0 باشد، E0 اگر در سیستم با 0.5 امپر برابر باشد در این لامپه E0 درست نمیگیرد. برای همین در اینجا ریوستات رو ما پیوست میکنیم، یعنی ریوستات رو مقاومت ایرش رو ما پیوست میکنیم. مقاومتش ایر است ولی ایر نامعلوم است و میدونیم که ایر از همه زیادترین قیمت 30 اوم رو میگیرد. و اکنون بیایید میبینیم که ایر چقدر باشد که انا همین زنجیر درست کار میکند. در اینجا ما گفتیم که در اینجا E1 داریم 0.35 امپر، E1 ما با 0.35 امپر برابر است. E0 باشد با موافق شرط مسئله باید در لامپه دویمگی 0.5 امپر جاری شود، برای همین E0 ما هم آن همون 0.5 امپر می شود. برای E0 مسئله ما میتوانیم از قاعده از قانون اوم برای زنجیر سربست استفاده بریم. E0 برابر می شود با O0 تقسیم اری عمومی سیستم، یعنی انا همون اری ریوستات. بیاید اول اری عمومی سیستم رو می نویسیم، اری لامپه دویمگی جمعی اری عمومی ریوستات و لامپه یکمگی که این برابر می شود با ار ضرب ار یکمگی تقسیم ار جمع ار یکمگی. در اینجا قیمت های عددی رو گذاشته می توانیم ولی پیش از این بیاید ار یک و ار دو رو قیمت هایش رو معلوم میکنیم. از اینجا از انا همین دوده های مسئله ما میدونیم که ار یک برابر است با از قانون اوم برای قطعه زنجیر. بیاید من آن رو نویسم. E1 برابر است با O1 تقسیم R1، همینطور E2 برابر است با E2 تقسیم R2. از اینجا R1 رو می‌یابیم میشود O1 تقسیم E1، O1 ما این 3.5 تقسیم E1 ما 0.35 و اینجا 10 اوم حاصل میکنیم. همینطور موافقاً R2 رو پیدا میکنیم. R2 برابر میشود با O2 برابر است با 2.5 ولت تقسیم E2 باشد 0.5 امپر. 2.5 تقسیم 0.5 این می شود 5 اوم، یعنی مقاومت لامپه دویمگی 5 اوم بوده است. پس در اینجا می گذاریم O0 ما این 6 ولت است تقسیمی R2 ما این 5 اوم جمع در اینجا با ما معلوم نیست R با ما معلوم نیست ولی این با ما معلوم است. بیاید از این مدل من در اینجا خطا کردم، من فکر کردم R معلوم است E0 معلوم نیست ولی برعکس. در اینجا 5 اوم داریم. از این مدل بیاید R رو پیدا میکنیم که این انا همون نامعلوم مسئله می باشد. از اینجا R رو پیدا کردنیم، برای همین من می نویسم مخرج رو می نویسم R2 جمع R1 تقسیم R جمع R1 برابر است با O0 تقسیم E0، یعنی مخرج رو با E0 جای عوض کردم و از اینجا من باید R رو پیدا کنم. برای R رو پیدا کردن بیاید انا همین اعضا رو اول پیدا میکنیم. R2 این 5 اوم است جمع R1 تقسیم R جمع R1 برابر است با O0 ما
او نول ما 6 ولت است تقسیم این نول ما گفتیم 0.5 امپر. این جریانی که با هم موافق همین جریان لامپ یکم کار میکنه. در اینجا لامپ یک داریم، در اینجا لامپ دو داریم. نه برعکس لامپ دو در اینجا لامپ یک و 6 تقسیم این نول ما 0.5 و از اینجا برمیاد که 5 اوم جمع R1 تقسیم R جمع R1. برای معادله قین نشدن من چنین کردم 6 تقسیم نیم این میشه 12 اوم و از اینجا اکنون میابیم که R1 تقسیم R جمع R1 برابر می شود با 12 طرح 5 به اون طرف می رود طرح می شود 12 طرح 5 این 7 اوم. بیاید اومش رو نیز نویسم. اکنون از اینجا R رو می یابیم R ضرب R1 ما این 10 اوم برابر است با R جمع R1 نزد 7 می روند می شود 7 R قوس رو می کشیم جمع 7 R1 یعنی 70 و از اینجا 7 R رو با این طرف میگذارانیم. در اینجا 10 R داریم. R ضرب 10 میشه 10 R طرح 7 R برابر 70 و از اینجا R رو میابیم که میشود 70 تقسیم 3 اوم. یعنی از 10 R ما 7 R رو گرفتیم 3 R شد. 3 R برابر است با 70 اوم. R رو نوشتیم که این برابر است با 70 تقسیم 3 که این برابر است تقریبا 60 تقسیم 3 این 20 میشه یعنی 23 و از 10 اسد 33 به آخر اوم. یعنی اگر ما در چنین نمود اشتراک میبینید در زنجیر اگر لامپه ها رو پیوست کنیم در چنین شکل آنها رو پیوست کنیم و ریوستات رو با لامپه یکونگی پارالل پیوست کنیم در نتیجه انا همین لامپه ها در رژیم مقرری کار میکنند. یعنی در اینجا گفتیم داریم L1 در اینجا داریم L2. یعنی حل مسئله 803 چنین میباشد. میگذاریم به مسئله 804 و در اینجا تماس لغزنده داریم که ریوستات مقاومت 600 اوم داریم. یعنی در اینجا هم ریوستات داریم و وقتی که ریوستات چنین پیوست هست این چنین معنا دارد که این نقطه B ما می باشد این ولت متر. این چنین معنا دارد که انا همین قسمی طرف راستی آن در اینجا هست، قسمی طرفی چپش باشد در اینجا و وابسته به درازی ها مقاومت ها نیز وابسته به درازی ها فرق میکنند. یعنی در شرط مسئله گفته شده است که در لحظه اول درازی قسم چپ موافق رسم درازی قسم چپ دو مرتبه از درازی قسم راست زیاد است. پس از اینجا به خلاصه آمدن ممکن است که اگر قسم راست رو ما R گوییم مقاومتش رو قسم چپ این میشود 2R که در عموم این 2R جمع R یعنی 3R ما این انا همون 600 اوم می باشد که مسئله به ما معلوم کرده است 600 اوم می باشد. یعنی انا همون پیوستی تماس لغزنده چون این معنی دارد که آن در اینجا پیوست است در اینجا نقطه A و B داریم و این چنین در اینجا گفته است که شدت در گره های ریوستات دائمی است. یعنی فی A طرح فی B دائمی میماند یعنی کانستانت. در هر دو حالت شدت به تغییر است. فی A طرح فی B همون یک قیمتی معین دارد و در لحظه اول ما علاقه زنجیر رو تصویر کردیم. یعنی درازی طرف چپ دو برابر نظر به درازی طرف راست زیاد است برای همین 2R در اینجا می شود و R باشد در اینجا و خود R این 200 اوم می شود چون که 3R این 600 اوم است. پس در لحظه دوم باشد و بعدی به طرف چپ موافق هستیم تا آخری ریوستات به طرف چپ کوچاندن. یعنی انا همان رسمی که در بالا دیده ایستاده در حالت دوم این حالت یکم بود. در حالت دوم چنین شکل میگیرد ریوستات پر را به نقطه A میکوچد یعنی به طرف چپ میکوچد و در اینجا ولت متر داریم پر را انا همون مقاومت در یعنی تماس لغزنده تماس پر را به نقطه A میکوچد
مقاومت پورا در داخل میماند، چنین میشود. اینجا باشد نقطه ب. در اینجا هم فی ا طرفی ب و همان فی ا طرفی ب داریم، یعنی همان خیل است. و فی ا طرفی ب در اینجا یک چیز را قید میکنیم که فی ا طرفی ب فرق پتانسیل های نقطه های ا و ب در اینجا به خود نشان دادی ولتمتر برابر میشوند در حالت دوم اوی دو. یعنی در شرط مسئله گفته است که در حالت یکم اوی یک برابر است به 8 ولت، در حالت دوم برابر است به اوی دو برابر 28 ولت که در حالت دوم خود فی ا طرفی ب این میشود 28 ولت و موافق شرط مسئله که مقاومت شدت در گره های ریاست دائمی است. پس از اینجا به خلاصه آمدن ممکن است که در اینجا نیز در لحظه اول نیز فی ا طرفی ب ما این 28 ولت بوده است. پس بیایید برای این می نویسیم فی ا طرفی ب ما این می شود 28 ولت، یعنی اوی دو که در مسئله گفته است این برابر می شود به از نقطه ا به ب. باید ما فرق پتانسیل های اینجا رو بینیم که ما می توانیم که با این خط رویم. من حاضر با خط زرد نشان می دهم. می توانیم با انا همین خط رویم، با انا همین راه رویم، یا اینکه می توانیم با انا این راه رویم، با انا این راه رویم از نقطه ا و ب و با ما موافق است که با راه خط کبود رویم، چون که با این راه اگر رویم با ما شدت ولتمتر معلوم است. پس بیایید می نویسیم که فی ا طرفی ب این برابر است به اینجا را اگر نقطه س گوییم فی ا طرفی س جمع فی س طرفی ب ولی با راه خط کبود. فی س طرفی ب این می شود اوی یک و با پایان هم رویم او یک می شود، چون که ولتمتر در لحظه اول در حالت اول با مقاومت R پارالل هست. برای همین شدتی که مقاومت R دارد همان شدت را ولتمتر نشان می دهد. فی ا طرفی س باشد یگان جریان ای ضرب 2R را نشان می دهد، چون که در اینجا اگر ما گوییم که ای می گذرد، پس شدت بین ا و فرق پتانسیل های بین نقطه های ا و س این ای ضرب 2R می شود و این برابر است به اوی دو موافق شرط مسئله. در اینجا جمع داریم و در اینجا فقط ما باید انا همین ای که داریم با واسطه اری ولتمتر معین کنیم، ifade کنیم. یعنی اوی دو بیاد من اوی یک رو به این طرف میگذرانم، می شود اوی دو طرح اوی یک برابر است به 2 ضرب ای ضرب R. ولی انا همین ای که به ما معلوم نیست در اینجا، من این رو باید با واسطه مقاومت ولتمتر معین کنم که پیدا کنم که مقاومت ولتمتر به چند برابر است. و برای این بیایید در اینجا یگان جریانی ای سر می دهیم، ای خورد در مقاومت R و یا اینکه بیایید با واسطه ولتمتر جریان ای سر می دهیم، چون که با ما مقاومت ولتمتر لازم است. در اینجا ای داریم و در پایان باشد یگان ای یک میگوییم، ولی ای یک و ای وابستگی دارند بین یکدیگر، موافق آن که شدت های ولتمتر و مقاومت R با همدیگر برابر هستند، چون که آنها پی در پی پیوستند. یعنی شدتی که در مقاومت R هست این برابر است با شدت ولتمتر. از اینجا برمی آید که جریانی که با واسطه R میگذرد ای یک ضرب R این برابر است با ای ضرب R ولتمتر. و از اینجا ما میتوانیم ای یک رو پیدا کنیم. ای یک برابر است با ای اری ولتمتر تقسیم R. ای اری ولتمتر تقسیم R. و باز برای ای کلان نوشته میتوانیم موافق قاعده یکم کیرخگوف برای گره س ای کلان برابر میشد به خود ای یک جمع ای. و من چرا ای یک رو با واسطه ای ifade کردم؟ چون که در اینجا من در جای ای یک با واسطه ای میگذارم، این میشود یعنی در جای ای یک میگذارم ای اری ولتمتر تقسیم R جمع ای، یعنی ای رو از قوس میبروریم میشود اری ولتمتر تقسیم R جمع یک. و از طرف دیگر بیایید همین ای رو من دیگر خیلی می نویسم، یعنی در جای ای خورد من می نویسم که
موافق قانون اوم ای خورد برابر است با اوی ولتمتر تقسیم اری ولتمتر. یعنی در اینجا من برعکس بیاید در آن همین جایی که من ای ضرب اری ولتمتر نوشتم، یعنی در جای ای یک من نوشتم ای اری ولتمتر، در جای آن همین ای ضرب اری ولتمتر من اوی ولتمتر مونده میتوانم. یعنی اوی در حالت اوله اوی یک یعنی تقسیم ار جمعی ای باشد برابر است با اوی ولتمتر باز همون اوی یک تقسیم اری ولتمتر. یعنی بیاید من در اینجا نویسم چطوری که ما در رسم قید کردیم این جریان است که با واسطه ولتمتر میگذرد. پس ای برابر است با اوی ولتمتر تقسیم اری ولتمتر. ای یک باشد با واسطه ار میگذرد. پس ای یک برابر است با اوی یک تقسیم ار. ای دو باشد برابر است با اوی ولتمتر تقسیم اری ولتمتر. اوی ولتمتر در حالت اول برای همین اوی یک گفتم. یعنی من یعنی من ای رو با واسطه اوی یک و اری ولتمتر معین کردم که در داخل ای ما انا همین نامعلوم اری ولتمتر میشیند. پس از اینجا من معادله اساسی داشتم، در اینجا یک معادله حاصل کردیم. ببینید انا همینجا در این معادله رو یک بار دیگر می نویسیم. اوی دو طرح اوی یک برابر است با دو ضرب ای ضرب ار و دو ضرب ار می نویسیم. اکنون ای را در جایش می گذاریم. از آن همین فرمولای دویمگی می نویسیم اوی یک تقسیم ار جمع اوی یک تقسیم اری ولتمتر و تنها از اینجا ما باید اری ولتمتر رو یابیم و خلاص. پس این معادله رو حل میکنیم. اوی دو طرح اوی یک برابر است با دو ار رو به داخل قوس ضرب میزنه میشه دو اوی یک جمع دو اوی یک تقسیم اری ولتمتر باز در دو اوی یک ار تقسیم اری ولتمتر و از اینجا میابیم اری ولتمتر رو. برای این اول انا همین اعضا رو پر را میابیم. می نویسیم دو اوی یک ار تقسیم اری ولتمتر برابر است با انا همین دو اوی یک رو به آن طرف میبریم میشود مینوس دو اوی یک در آن طرف و خودمون در آن طرف علاقه اوی دو طرح اوی یک داریم باز طرح دو اوی یک دیگر پیدا میشود برابری در این طرف میموند انا همون نه در این طرف ما علاقه در اینجا نویسیم. در این طرف میموند دو اوی یک ار تقسیم اری ولتمتر و از اینجا دو اوی یک ار تقسیم اری ولتمتر برابر میشود با اوی دو طرح سه اوی یک، چون که اوی یک طرح دو اوی یک میشود طرح اوی یک طرح دو اوی یک میشود طرح سه اوی یک. از اینجا اری ولتمتر رو پیدا میکنیم با اون طرف برابری جای عوض میکند. دو اوی یک ار در جایش می ایستد با جای ار ولتمتر می آید اوی دو طرح سه اوی یک که این برابر می شود با دو ضرب اوی یک ما وفق شرط مثلا 8 ولت است. 8 ولت ضرب ار ما باشد ما گفتیم که 3 تا ار ما این 600 ولت 600 اوم می شود در بالا قید کردیم. برای همین ار این 200 است 200 اوم تقسیمی اوی دو این 28 ولت است موافق شرط مثلا طرح 3 اوی یک باشد 3 ضرب 8 24 ولت و در اینجا ولت ها اختصار می شوند تنها اوم میموند و اینجا باشد 2 ضرب 8 ضرب 200 اوم تقسیمی 28 طرح 24 این 4 و 8 با 4 اختصار می شود 2 ضرب 2 4 ضرب 2 800 اوم. یعنی مقاومت ولتمتر ما 800 اوم بوده است. این بود مسئله 804 ریمکویچ. اکنون مسئله اخیران مسئله 805 در نقشه کوپروک ماننده که در رسم آورده شده است R مقاومت اتالونی، یعنی در اینجا R مقاومت اتالونی با واسطه R انا همین Rx رو معین کردن لازم است. مقاومت اتالونی Rx مقاومت سیمپچ الومینی است. هنگام سیمپچ را به یخ آب شونده غوتاندن کوپروک به موازنت می آید. از گالوانومتر جریان نمیگذرد. AD برابر می شود به DB، یعنی L1 برابر می شود به L2 در حالت اول برابر می شود به 50 سانتی متر. اما هنگام به آب جوشان غوتاندن سیم الومینی برای به موازنت آوردن کوپروک تماس ها را چنان باید جای داد که L1 ما 58 سانتی متر L2 ما باشد 42 سانتی متر شود.
از روی این معلومات ها کوفیسیانت حرارتی مقاومت آلومینی یعنی الفا را یابید. یعنی ما میدونیم که در اینجا R برابر است با R 0 چون این فرم داریم یک جمع الفا دلتا ت یا دلتا ت خرد یا دلتا ت کلان فرق ندارد چون که تغییریابی حرارت در هر دو سیستم های هم کلوین هم گراد سلسیوس یخیل است. در اینجا این را ماستیک میگویند یعنی کوپروک میگویند، کوپروکی اویتستان میگویند و کوپروک میشود موازنتی و غیر موازنتی. با زبان روسی میشود равновесный мост и неравновесный мост. мост اویتستانه و در هر دو حالت ما равновесный داریم یعنی موازنتی داریم. برای کوپروک های موازنتی چونین نسبت یعنی در اصل ببینید که نسبت Rx تقسیم L1 باید برابر باشد به نسبت R تقسیم L2. انا این شرط موازنتی انا همین کوپروک می باشد یعنی نسبت Rx به L1 به نسبت R به L2 باید برابر شود. و من این را کور میکنم، این را برای حالت دوم می نویسم. این رو من کور میکنم و برای حالت دوم می نویسم. برای حالت دوم وقتی که در حالت اول انا همین سیمپچ آلومینی رو در داخل آب خنک میمونند، آبی یخی آب شونده یعنی 0 گرادوس، حرارت آن 0 گرادوس است، 0 گرادوس می شود. هنگام 0 گرادوس بودن فرض میکنیم که مقاومت آن به خود Rx برابر است. هنگام 0 گرادوس بودن هنگام T برابر است به 0. ولی در حالت دوم وقتی که آن را با آب جوشان یعنی T برابر است با T2 بیاید میگوییم برابر است با 100 گرادوس سلسیوس میگوتونند، حرارت وی این می شود Rx یگان شتریخ برابر است با هنگام 0 گرادوس ضرب یک جمع الفا دلتا T یعنی T2 مینوس T1. دو قوس رو میپوشیم T2 مینوس T1 این 100 گرادوس می شود، 100 گرادوس می شود. یعنی ما چونین می نویسیم اول. اکنون برای حالت دوم هم موازنت می شود. L1 می شود 58 سانتی متر، 58 سانتی متر، L2 می شود 42 سانتی متر. برای حالت دوم می نویسیم Rx شتریخ، در حالت دوم Rx شتریخ می شود، مقاومت تغییر می یابد از حرارت وابسته است. Rx شتریخ تقسیم L1 برابر است به خود R تقسیم L2، خود R تقسیم L2 در لحظه اول باشد. برای لحظه اول Rx در اول تقسیم L1 اولینه یعنی 50 سانتی متر بیاید می نویسیم 50 سانتی متر. در اول انا همین سیستم در موازنت بود یعنی کوپروک در موازنت بود یعنی Rx تقسیم 50 سانتی متر برابر بود با خود R تقسیم 50 سانتی متر و از اینجا برمی آید که 50 سانتی متر ها اصلاح می شوند. Rx مون در اول با R برابر بوده است یعنی این رو ما می توانیم در انا اینجا در فرمولای وابستگی مقاومت از حرارت گذاریم. پس از این افاده بیاید این رو افاده 1 میگوییم، این رو افاده 2 میگوییم. از هر دو این افاده 1 و 2 استفاده برده آنها رو در افاده 3 میگذاریم و حاصل میکنیم. یعنی افاده 3 ما میشود که Rx شتریخ یعنی Rx ببینید که در جای Rx شتریخ من میگذارم Rx ضرب یک جمع الفا دلتا T، باز در جای Rx از مدل 1 من میگذارم R یعنی R یک جمع الفا دلتا T، دلتا T 100 گرادوس است تقسیم L1 این برابر است به خود R تقسیم L2. از اینجا R ها اختصار می شوند. من می توانم الفا رو پیدا کنم که L1 و L2 برای حالت دومگی به ما معلوم هستند 58 و 42. همینطور بود یک بار می بینم 58 و 42 بله. و از اینجا L2 رو با یک جمع الفا دلتا T عوض میکنیم، پس حاصل میکنیم L2 تقسیم L1 برابر است به یک جمع الفا دلتا T. از اینجا الفا دلتا T برابر است به L2 تقسیم L1 طرح 1 و از اینجا الفا برابر می شود به L2 تقسیم L1 طرح 1 همه اینها تقسیم دلتا T و L2 تقسیم L1 این می شود بینید
من در اینجا به خطاگی راه دادم. در اینجا من L1 رو به اون طرف می بردم، L1 تقسیم L2 برابر می شد به یک جمع الفا دلتا ت. یعنی در اینجا ما L1 تقسیم L2 داریم. انا همینجا L1 تقسیم L2 داریم که آن را حاضر اصلاح میکنیم. یعنی در اینجا L1 تقسیم L2 داریم. L1 تقسیم L2 و اینجا هم L1 تقسیم L2. پس در اینجا میگذاریم L1 58 سانتی متر تقسیم 42 سانتی متر. سانتی متر ها اختصار میشوند، شرط نیست که ما اون رو به متر گردانیم. طرح 1 تقسیم دلتا ت ما این 100 درجه 100 گرادوس و 58 طرح 42 رو میبینیم که برابر است به 58 تقسیم 42 آخر تقسیم 42 این 1.38 می شود. طرح 1 این می شود 0.38 0.38 تقسیم 100 این می شود، بیاید نویسم یک بار 0.38 تقسیم 100. در پایان ما کلوین داریم، بالا به واحد است، در پایان کلوین یا اینکه گراد سلسیوس داریم. پس در اینجا هم کلوین داریم 0.38 تقسیم 100 تقسیم 100 این می شود 3.8 ضرب 10 در درجهش مینوس 3. این می شود 3.8 ضرب 10 در درجهش مینوس 3 کلوین در درجهش مینوس 1. این بود جواب مسئله 805 ریمکیویچ. تا نوارهای آینده شاد و پیروز باشید دوستان عزیز.